و دخلت علیه فی مرضه، فاطمه در مرض پیغمبر، در بیماری آخر پیغمبر در وارد شد. فسارها، با پیغمبر در گوشی صحبت کردن. فبکت، حضرت گریه کرد، فاطمه سلام الله علیها. ثم سارها فضحکت، دوباره در گوشی با هم صحبت کردن. فاطمه سلام الله علیها لبخند زد و خندید. عایشه میگه با خودم بودم این چه حالتیه؟ من این خانم رو برتر از دیگران زنها میدانستم. فاذا هی امرأة من النساء، معلوم که ایشونم زنی جز مثل زنهای دیگه است. فبینما هی تبکی اذ ضحکت، یه بار گریه میکنه یه بار خنده میکنه. رفتم خدمتش سوال کردم که چی بود قضیه؟ فقال انی اذن لبدره، فرمود نمیگم بهت، اگر بگم افشا کننده هستم. نگفت حضرت زهرا سلام الله علیها علت این قضیه رو به من نگفت. بعد از رحلت پیغمبر هم باز دوباره سوال کردم از حضرت. فقالت انه اخبرنی انه یموت و بکیت، خبر از مردن خودش داد پیغمبر، این موجب گریه من شد. ثم اخبرنی انی اول اهله لحوقا به و ضحکت، بعد اطلاع داد به من که من اولین کسی از خانواده او خواهم بود که به او ملحق خواهم شد. خوشحال کرد من رو این و خندیدم.